به نام خدا. با سلام خدمت همراهان گرامی. امروز با یک مدل بافت زیبا دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. این مدل مناسب برای بافت بولیز و ژاکت زنانه هستش. تعداد که ما برای این مدل نیاز داریم مضربی از عدد 18 به اضافه 2 تا دونه برای حاشیه‌تون در نظر بگیرین. مدل در 12 رج کامل میشه. روی بافتمون و پشت کار. از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنید، ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا ویدیو جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. با هم نمونه کار رو شروع میکنیم. خب برای نمونه کار گفتیم مضربی از عدد 18 به اضافه 2 دونه برای حاشیه. من 20 دونه سر انداختم. رج اول رو شروع میکنیم. دونه اول که دونه حاشیه است برمیداریم، یک دونه به زیر، 16 تا برو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16 دونه به رو میبافیم، یک دونه به زیر. تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد. دوباره تکرار رو انجام میدین. دونه آخرم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج دوم. حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به رو، 3 تا به زیر. 1 2 3. یک دونه رو به زیر میخوایم ببافیم ولی با 3 تا نخی که دور میلمون پیچیده میشه. 1 2 3. بعد از دونه خارجش میکنیم. 8 تا به زیر. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره یک دونه رو به زیر میبافیم، با 3 دور نخی دور میله میپیچیم. 1 2 3 دور نخ میپیچیم و دونه رو آزاد میکنیم. 3 تا به زیر. 1 2 3. یک دونه به رو. تعداد دونه های مدلمون کامل شد. شما دوباره تکرار رو انجام میدین. دونه آخرم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج سوم. حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به زیر، 3 تا به رو. 1 2 3. این دونه‌ای که با 3 نخ گرفتیم رو نبافته باید برداریم، نخمون روی کاره. دونه رو برمیداریم، نخ روی کار. 8 تا به رو. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره رسیدیم به دونه‌ای که با 3 نخ گرفتیم، دونه رو نبافته برمیداریم، نخ روی کار هستش. 3 تا به رو. 1 2 3. یک دونه به زیر و دونه آخر که دونه حاشیه هستش. میریم رج چهارم. حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به رو، 2 تا به زیر. 1 2. دوباره یک دونه رو با 3 دور نخ که دور میل میپیچیم، 2 دور 3 دور به زیر میبافیمش. حالا ببینید این دونه که نبافته برداشته بودیم، با این 4 دونه میخواد جابجایی انجام بشه. این دونه میخواد بیاد این سمت قرار بگیره. میتونین دونه رو به صورت آزاد رهاش کنین. 4 دونه تون رو به زیر ببافین. 2 3 و 4. بعد این دونه رو بگیریم برین رو میلتون و این دونه رو هم به زیر میبافیم. ببینید جابجایی انجام شد. حالا این دونه نخ آزادمون باز میخواد بیاد به سمت راست، بیاد جلو قرار بگیره. دونه ها رو میتونین از میل خارج کنین. اولین 4 دونه رو به میلتون میگیرین و این دونه نخ آزادمون میاد جلو قرار میگیره. هر 5 تا رو به زیر میبافیم. 2 3 4 و 5. ببینید دوباره یک دونه رو میخوایم به زیر ببافیم با 3 نخ. 1
2 3 دور نخ رو میپیچیم و به زیر میبافیمش. 2 تا به زیر، 1 2 1 دونه به رو و دونه آخر که دونه حاشیه هستش. میریم رج پنجم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 1 دونه به زیر، 2 تا به رو، 1 2 رسیدیم به دونه‌ای که واسه نخ گرفته بودیم، نبافته برمیداریم، نخ روی کار هستش، 10 تا به رو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دوباره میرسیم به این نخی که به صورت نبافته برش میداریم، نخ روی کار هستش، 2 تا به رو، 1 2 1 دونه به زیر. تعداد دونه‌هاتون کامل شد، دوباره تکرار رو انجام میدین. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میرسیم به رج ششم. دونه اول که دونه حاشیه است برمیداریم، 1 دونه به رو، 1 دونه به زیر، یه دونه رو با 3 دور نخ که دور میل میپیچیم به زیر میبافیم. رسیدیم به نخ آزادمون، میخوایم جابجایی رو انجام بدیم. نخ آزاد رو میتونین رها کنین، 4 دونه رو به زیر ببافین، 2 3 و 4. حالا این دونه آزادتون رو به میل میگیریم، اینم به زیر میبافیم. 2 تا به زیر، 1 2. دوباره جابجایی 5 دونه است. این نخ آزاد میخواد جلو قرار بگیره، دونه ها از میل خارج بشن. اولین 4 دونه رو به میل میگیریم و این نخ آزادتون میاد جلو قرار میگیره. هر 5 دونه رو به زیر ببافین، 2 3 4 و 5. یک دونه رو با 3 نخ به زیر میبافیم، 1 دونه به زیر، 1 دونه به رو. تعداد دونه‌های مدلتون کامل شد، دوباره تکرار رو انجام میدین. دونه آخرم که دونه حاشیه هستش. میریم رج هفتم. 1 دونه به زیر، حاشیه رو برداشتیم، 1 دونه به زیر، 1 دونه به رو. دونه‌ای که با 3 نخ گرفتیم آزاد میکنیم، نخ روی کار هستش، 12 تا به رو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. دوباره رسیدیم به دونه‌ای که با 3 نخ گرفتیم، آزادش میکنیم، 1 دونه به رو، 1 دونه به زیر و دونه حاشیه‌مون. میرسیم به رج هشتم. دونه حاشیه رو برمیداریم، 1 دونه به رو، 1 دونه رو با 3 نخ به زیر میبافیم، 2 3 دور نخ رو پیچیدیم به زیر بافتیم. باز رسیدیم به جابجایی 5 دونمون. گفتم این دونه نخ آزادتونه میتونین رها کنین. 4 دونه رو به زیر ببافین اول، 2 3 4. بعد این دونه آزادتون رو به میل بگیرید و این دونه رو هم به زیر ببافیم. 4 تا به زیر داریم، 1 2 3 4. 4 دونه به زیر وسط رو بافتیم. دوباره رسیدیم به جابجایی 5 دونه. این نخ آزاد میخواد بیاد جلو قرار بگیره، دونه ها رو از میل خارج میکنیم. اولین 4 دونه رو به میل بگیریم، دونه آزادتون رو بیارین جلو قرار بدین. هر 5 دونه رو به زیر ببافیم، 1 2 3 4 و 5. 1 دونه رو با 3 نخ به زیر بافتیم و 1 دونه به رو. دونه آخرم که دونه حاشیه‌تون هستش. میریم رج نهم. حاشیه رو برمی‌داریم، 1 دونه به زیر، 1 دونه نبافته، همین دونه‌ای که با 3 نخ گرفته بودیم نخ روی کاره، 14 تا به رو، 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 و 14. دوباره به دونه ای که با 3 نخ گرفته بودیم نخ روی کاره به صورت نبافته بر می داریم، یه دونه به زیر و دونه آخر که دونه حاشیه‌مون هستش. میرسیم به رج 10. دونه حاشیه رو بر می داریم، یک دونه به رو می بافیم، جا به جایی 5 تا دونمون رو نخ آزاد رو رها می کنیم، 4 تا دونه رو به زیر می بافیم. اول 2 3 4 نخ آزاد رو می گیریم و این هم به زیر می بافیم. 6 تا به زیر وسط داریم، 1 2 3 4 5 و 6. دوباره جابجایی 5 دونه هستش، دونه ها رو از میل خارج میکنیم. اول 4 دونه رو به میل میگیریم و این نخ آزاد نبافتمون میاد جلو قرار میگیره. هر 5 دونه رو به زیر میبافیم، 2 3 4 و 5. یک دونه هم به رو آخر و دونه آخر هم که دونه حاشیه‌مون هستش. میریم رج 11. حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به زیر، 16 تا به رو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. یک دونه هم به زیر و دونه آخرم که دونه حاشیه هستش. میرسیم به رج 12. حاشیه رو برمیداریم، یک دونه به رو، 4 تا به زیر، 1 2 3 4. ببینید این 8 دونه وسط، 2 4 6 8، این 8 دونه میخواد با هم جا به جا بشه. 4 تای دوم میخواد به سمت راست حرکت کنه. شما 8 دونه رو 2 4 5 6 7 8 دونه رو از میل خارج کنین، 4 دونه اولی رو به میل میگیرین و این 4 دونه میاد جلو قرار میگیره. یعنی یه پیچ اینجا ایجاد کردیم، 4 دونه رو میاریم جلو قرار میدیم، 2 3 و 4. هر 8 دونه رو به زیر میبافیم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 4 تا به زیر، 1 2 3 4، یک دونه به رو و دونه آخر که دونه حاشیه هستش. ببینید این پیچ آخر بود که دادیم. خب ببینید مدل ما الان کامل شد. شما مجددا از رج 1 تا 12 رو تکرار میکنین تا مثل نمونه کار من مدلتون پشت سر هم قرار بگیره. باز هم از تمام عزیزان درخواست دارم به کانال یوتیوب ما سر بزنین، ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فعال کنین تا ویدیوهای جدیدمون به دستتون برسه. با لایک و کامنت به ما انرژی مثبت بدین. از حمایت و همراهی همه عزیزان ممنونم. امیدوارم این نمونه کار رو ببافیم و از اون خوشتون بیاد.